هرچه زودتر به خانواده برگردم. منتظرمونه. خواستم مزاحمت بشن. سلام. سلام. خوبی؟ قربان شما. چه خبر؟ زنده باش. خب آقا بهزاد رفیق خوبمون تو چه خبر؟ سلامتی شد. مزاحمت شدم، زنگ زدم. خواهش کنم بفرمایید. ما یه خانواده داریم، خانوادمون چند وقتی دچار آشوب شده. بله. یعنی همه چی اومدن برادر لیلا خانم شروع شده. بله. این اومدن برادر لیلا خانم باعث شده که این وسط یه قولنامه پیش بیاد، یه مهریه تقریبا میشه گفت به زبان فارسی با قانونیش. اینا یه مهریه میخواستن بنویسن، اینا اومدن پیش شاهدشون که عموی استاد باشه، یه خلاصه یه قولنامه نوشت براش. اون برادر لیلا خانم یکم نیت شومی داشت، یعنی چجور بهت بگم، فرد کلاهبرداریه، سودجویی بود. آره، سوء استفاده کرده از اینا. خب یه خلاصه اومده خودش یه قولنامه نوشته، از بی سوادی اینا هم سوء استفاده کرده، ازشون امضا گرفته که این زمین به اسم میلاد حسینپور فروخته شده به میلاد حسینپور. درست. مبلغش و فلان و همه اینا هم من خودم تو فیلمایی که گرفتم، چون فیلماشون ازشون دارم. الان هم میخوایم بریم پیششون باهاشون صحبت کنیم، ببینیم شما میتونین راهنماییشون کنین یا حداقل بتونین کمکمون کنین، چون خانواده واقعا من باید اون قرارداد رو بخونم. اون چیزی که رد و بدل شده نوشته شده، اونو تو گوشیم دارم فیلم ازش. اگه پرونده‌ای باشه باید بریم خانواده رو ببینیم. امیدوارم که بتونیم مشکلشون رو حل کنیم. دیگه بذار بریم یکم وسیله بخرم برای خانواده‌مون، چون استادم چند وقتی نیومده بهشون سر نزده. استادم فکر کنم دیگه اونجا تو باشگاه که بردنش واسه صحت قولنامه فکر کنم بازداشتش کردن. خانواده رو ببینیم، چون که قطعا با این صحبتایی که شما کردین این استاد آدم درستی نباشه. پس بهتره هم با خانواده مشورت کنیم و فقط با دیدن ها ببینیم. بله، و تصمیم بگیریم در موردش. خب حسین چرا اینا اومدن تو این بیابون اینجا زندگی میکنن؟ خب اینا بنده خدا دیگه تو کو بود، یعنی این شرایط مالیشون خوب نبوده که بیان داخل شهر زندگی کنن. این دیگه فکر کنم استاد اینجا این لیلا خانم، من نمیدونم، من خیلی زیادم نیست که خانواده رو میشناسم، یه تقریبا 2 هفته ای میشه، ولی خب تو همین 3 هفته ای که خانواده رو شناختم خیلی چیزا ازشون دیدم، خیلی چالشات کشیدن، خیلی رنجا کشیدن، ولی خب سلام خودت بیت ببینیم بیشتر. اینجا دیگه ماشین رو باید بذاریم اینجا، چون دیگه پایینم بره بالا نمیره. خب آقای بریم ببینیم یاد جان. بیا بریم. آقای یوسفی گل. خب دیگه برای خدمت چیکار کردی آقای بهزاد؟ ادامه تحصیل و دانشگاه و درگیر مسائل.
بذات منظره رو حال میکنی؟ لذت میبری؟ اینجا سرده. اینجا وسیله گرمایشی چی دارن اینجا؟ یه استاد یه چی بهش میگن یه مخزن گاز گرفته واسه خانواده. واسه دارو و بهداشت و اینا دیگه باید برن تو شهر رو بیان. نمیدونم دیگه اینا رو. با این شرایط خیلی گله. دیگه باید ببخشید. اصرار خودتون بود گفتی میخوام خانواده رو ببینم. امیدوارم که بتونید مشکلشون رو حل کنید. حالا اینا مسئله ای نیست. ممنون. اینا سگاشون وحشی هن، اهلی هن. سگا هم بیازارن، کار ندارن معمولا. آقا سگه بیا کاری نداره، کاری نداره. باشی آقا حسن، سلام عزیزم، خوبی؟ چه خبر؟ مادرت کجاست؟ داخل اتاق داره. سلام، خوبی؟ نامت سلامت یا خانم یا الله، سلام، خوبی صاحبخونه؟ سلامت سلامتی. سلامت ممنون. مهمون داریم. فرما. سلام، خوبین؟ حالتون خوبه؟ سلامت. سلامتین؟ سلامت. من از طرف رفیقم اپراتور شما اومدم راجع به این پرونده زمین و خانه و استاد و ممنون. دست در نکنه. بفرما داخل. خیلی ممنون. دستون در درد هوا سرد. بفرما داخل. بفرما آقای بذات، ببخشید. راحت باشید. لیلا خانم بفرمایید. ببخشید ناقابله. بفرمایید. بفرما داخل. الان میام خدمت. خب دوستان همونجوری که قول داده بودن وکیلمون رو آوردیم، رفیقمون رو ببینیم کاری از دستمون برمیاد. خب خیلی ممنون. دست در نکنه. خواهش میکنم یه وظیفه از شاید بتونیم انجام بدیم، شاید هم نتونیم. حالا قرار بود که بریم استاد رو ببینیم ولی من گفتم اول بیام اینجا شما رو ببینم، شرایطتون ببینم و این که اصلا میلاد برادر واقعیتونه، قصد نیتش چی بود، دست لازی اصلا اومد اینجا و این که اصلا قبلا کجا بوده و اصلا چرا اومدی اینجا. خب ما هم داخل روستا چنین زندگیمون رو به خاطر بیماری حسن بروتون خرج بیماری حسن چنان درست. به اومم ایرو بیرم استاد که ما چمون چی زان دام و زمینم مال خشه چند وقت بعدش خیلی مثلا من زندگی میکنم چه و ما خواسته گوری چی من قبول کردم، یعنی نه درسون رازش کردم خاطر خوبی چی در حقمون چی بید درست. بعدش هم پیش خون زندگی ای چه یعنی با فروختن خونه و زندگی هم موفق نشدی حسن رو درست نه موفق دار نشد. میکنی. نه موفق بعد نبودم. قبل از اینکه بیاین داخل این بیابون تو شهر که بودین میلادم باهاتون بود، یعنی یعنی میلاد تخم زندگی اونجا ایچه بهتون هم سر میزد یا کلا بودش کنارتون؟ نه چه تخم زندگی ایچه بعد ایچه که خواهم خدمت و دانشگاه و درس ما ادامه برم از ایتیال ماده زندگی آها، یعنی از زندگی که شما ساختین و فروختین و خرج دستن کردین خبر داره خبر داره و کم کم آدرس شما رو گرفت اومد اینجا. خب اومد یه چند وقتی خبر یه دو نروشتیم بعد 3-4 سال خبر یه دو نروشتیم ده ما چون زمین من ساختمونم روستا فروتون دید خبر یه دو نروشتیم منم آدرسی به ما نراشتیم ما هم هیچ تلیفونی ها نروشتیم که دست بارن رفتم پادگان پرسته چون گو دست ما اولی رو خدمت کنه بعد بش کنیم رضای دیه
به خبر هیچ خبری بهش نروشتیم تا یه روز چه اومد تا یه ایسی به این من دستشه و از طریق ای ایس پیداتون کردم. آها یعنی دنبالتون گشتن پیداتون کردن. ده اومد گو ایریسی که نیتی جریان مونستیش گفتم و بعدا که با استاد ازدواج کردی مدرکی چیزی بهش دوری گفتم نه خدا خیلی در حقمون خوبی چی و من بگو که یه مدرکی بهش بدی پشت قواله یه تی بهش بدی درسته؟ مانده یه پشت قواله چند متر از این زمین زیب نامون درسته؟ بعدش هم که اومدیرش گو با خودکار قرمز نی با خودکار آبی بی خوش هم همین جلوی استاد تعمیرش که من یه بلیده نوشتش بی ولی اسمی از این ما منش ننوشت فقط ما هم امضا شدیم نه نسیم که خواب کله برداری کنیم. آقا بهزاد تا اینجا ماجرا رو شاید درست فهمیده باشی ولی خب اون قولنامه‌ای که نوشته بودن توسط عموی استاد هنوزم یعنی قولنامه مجدد نوشته شد توسط میلاد بله یعنی قولنامه اول توسط عموی استاد نوشته شده فیلمش هم موجوده با خودکار قرمز بود. اسمی از شما و حسن هم تو قولنامه نبردن؟ نه اسمی از ما نبردیم ما هم سواد خوبی نداشتم. خب آقا بهزاد تا الان کلاهبرداری کرده. بله نکته جالبش اینجاست که اون روزی که اینجا نشسته بود من فیلمشو دارم فیلمشو واسه مدرک میتونم در اختیارتون بذارم اینجا نوشته بود خودش نوشت استادو به جای فروشنده زمین نوشت یعنی خودشو به جای خریدار جا گذاشته استادم زیرش امضا کرده لیلا خانم به جای شاهد زیرش امضا کرده خودش هم که امضا خریدار زده. بابت این فیلم در جریان بودید که اپراتور الان میگه من این فیلمو داشتم و فیلمو یه چند وقت بعد از این که مدرکه و پشت سر مبرداشت چون مدرک خونه بود مدرک همینجا بود مدرک دزدیده برده و در اوی اپراتور هم تردید چی بی که اگر سی لیلا گفتی من شرایط سختی اینه درسته. خب منم در شرایطی نبودم که بگم چون تازه وارد کانال شده بودم تازه اپراتور شده بودم. بعد الان هم استاد زندانه. استاد روز بردنه ما ده خبرش نرونیم حالا یه روزم رفتیم به آموش باش گفتم که مثلا به خاطر یو و من استاد بردنه من هم زاین بلد نیستم آموشم بخمرم دنبالش شابر وقت زندگی تو که اون میلاد دیگه نیا خسارت زیادی تو بزنیم. الان دیگه میلاد چند وقت اینجا نیومده؟ میلاد دیروز هم نمیدی دیروز هم که من تصمیم گرفتم اومدم بیام سر وقت شما اینجا بود من دیگه آموز پیش آمو و استاد که رفتیم جوابی نگرفتیم هنوز بعدش هم گفتم بیام شما رو ببینم. خب الان آدرسی شماره تلفنی جای خاصی جای کاری جایی که مثلا دانشگاهی سراغداری میلاد نه هیچ آدرسی بهش نرونیم فقط گفت ما دانشگاه درس کنم دو روز بعد هم دیدیم با یه پتوی و یه بلشتی اومم تیخم و ما او رو نیاسم خواستم بیام چطور برو مشتر رو که با نوم اون بیام میرو بعد یه در مدرکه و مدزی و درسته. پس هم کلاهبرداری که هم یه جورایی به بیسوادی شاه و هم اولش با خوبی وارد و بیو اولی باعث میشه هم یه تایی درست کنم. آقا سانتا چه خبر؟ زندگی چطوره؟ خوبه شرایط چطور گذرونه؟ خب چند روز قولنامه دادم بود خب از او برگشت اومد منو بوم شهر بریم شهر موج اسم من هم یه ساختمونی خوش رفت میگه ایشمانه بلده الان شما رو دوری؟ دیگه شما رو مال خمه؟ نه ایشمانه بلده من دلش مشتاق من خواست کنم. شما گفتین که آخرین بار دیروز بودم اینجا بود داره؟ اگر دیروز اومد گو ایره مال منه برای سرا من سر پشتمون خواستم چبرزم سر پشتمونه بتمنم یه خورده ایران وضعیت گرمایشی ضعیفه هوا هم خیلی سرده ساختمون هم ستیچیم به یه خورده ذره بس مو بیو
باش فکر کنم حالا آدم خیلی امیدوارم چیز. که این شماره مال میلاد بود. حالا تماسی گیریم باهاش بینیم جوابی ده جواب میده. باید بیای رو تکلیف مشخصه و روشنه بود و اپراتور ما هستی خواهم این فیلم هستیم ارسال. فیلم هم موجوده، هر موقع خواستیم در اختیارتون میذارم. بعد چند وقته که شما اومدی رو، چند وقته که استاد مثلا آوردتون رو، شاید اصلا حق با میلاد بود. ما یه سال چه دیریم. یعنی قبل از اینکه شما زمین کشاورزی استاد خوش دروی که کشتی که انجامی داد. ها گو مال خمه در وقت موقعی که کسی گفت مام ازدواج کرد گفت یه وقت زن بتر گو زن بتر طلاق دام. پس یعنی قبل از اینکه اصلا استاد بیای رو تو بخوای وسیلیت بفروشی بیای داخلی بیابون، هیچ حقی میلاد اصلا دیگه زمین نداشت. میلاد نه ایده نرفت. یعنی مال همون استاده. کلا مال استاد. استاد الان بیگناهه. استاد بیگناهه و سی ثابت کردنش ما باید میلاد بیاریم رو باش حرف بزنیم. باید با نامه‌اش بسونیم. حالا میلادم خوش گو یه چند وقت در زمین فروش نمو از این لازمت بیرون و نه از این سیال گو. نه کار و جا نیکشه. حالا اگه ما بتونیم حضوری پیداش کنیم و بهتر اگه زنگش هم بزنیم خیلی خوب. و حالا سعی کنیم باش صحبت کنیم ببینیم جواب گوشی نیده یا میده. شاید اصلا این شمارش بود شاید نبود. دست در نکنه. خیلی ممنون. استاد الان 3 روز رفته ها. بذات میخوای دوباره زنگش بزنی این شماره مال خودش یا نه؟ فامیلیشون چیه میلاد؟ فامیلی خونه سمپور. برادر واقعیتون آره؟ آه. الو همراه آقای میلاد و سیفور. آقا شما باید تشریف بیارین اینجا پیش خواهرتون. بنده وکالت این پرونده رو گرفتم واسه بابت حقشون که شما ضایعش کردینه. ببین تا 10 دقیقه دیگه باید اینجا باشی. من ویدیو ازتون دارم، فیلم ازتون دارم، توسط اپراتور ضبط شده. شما اون روزی که سند رو جلب کردین و از بیسوادی این خانوم و بچه‌اش رو استفاده کردیم و یه نفر رو بیگناه الان دستگیر کردید، باید بیا اینجا جوابگو باشی. حالا بیا اینجا بقیه‌اش ثابت میشه. باشه. بله اصلا شماره که دادی مال خودش بود. گفته میام. چقدر گند اخلاقه، چقدر بد حرف میزنه. جلوتر یکم اخلاقش بهتر الانش بید. الان اخلاقش و اون رفتارش موقع و دیگه هدفش همین بود که از شما سوء استفاده کنه. خب باشه تا بیاد ببینیم چی میشه. حالا توی بخواد تا حالا خانم سیفور بیرون کنیم مساحت زمین چقدر، مرزش کو قسمته، اندازش کو قسمته. بفهم. ممنون بابت چای. خانم سیفور بی زحمت مساحت زمین رو اندازه به وسیله‌ای که داخلشه یا ادعای مالکیت فقط سر زمین کرده یا مثلا گفته که ساختمون مال خمه یا این کندولی که مال استاده مال خودتونه. این چند دوله گندلم مال استاد بود. یعنی اینو داخل قالومه نوشته یا نوشته نیستن؟ حالا دنونم نوشته شونی یا نه از قبل داخل قالومه نوشته بیان توسط استاد؟ نه استاد خوشیز این ننشت، فقط آموش یه مقدار. آها یعنی خوش هم سواد نداره درسته؟ سواد زیادی نداره، ما هم نخوندیمش، فقط امضا شدیم. حالا این زنبوره در مال خوش بیریم. این دبار چومه باش در جیرو بیریم و گو این ساختمون مال خمه، این زمین پلن مال خمه، یعنی زمین کامل این درسته. پس حد مرزش تا او ساختمون رو ساختمون تا او فنس او طرف. درست. این طرف با
حالا ما باید در مورد کندوئل هم بفهمیم ببینیم داخلش هسته نیسته یا وقتی بینیم ما زمین تحت هر شرایطی بوم تنگشی داریم دوباره یا آقا یه برنامه دیگه پیادی کنه سری کندوئل. خب حساب نم یا نیا همون گوشی حالا ما منتظرش میمونیم ببینیم میاد نمیاد، ولی باید بیاد چون من تعدیلش کردم بهش گفتم ازش چیز دارم. امیدوارم که بتونیم باهاش حرف بزنیم و برا بیاریمش از این که از بی‌سوادی شما سوء استفاده کنه. واقعا خودش بیا باش سوال یه کنیم جرامی دیگه داره. فکر نکنم من زیاد بتنمی کاری کنیم یا چیزی که اون روز اولی درگیر رو بریم نه دیگه الان با قانون طرفه. این حیوانه لهم زی پاشش که نابیه چند روز پاشه بسیم بی یه مرغ خروسی داشتیم هم و شومه و دوز رو برسشونه بری ای داد بیداد. حالا من سگای بیچاره هم اینجا سرما میکشن این ساختمون هم ها تازه کسیم درستش کنیم زدن پیشیم و هوا هم سر دادیم بعد اون موقعی که شما داشتین ساختمون رو درستی کردین میلاد کمش تو که ما تازه بلوش شخصیم بیاریم که میلاد اومد درسته؟ و یه دو روزم یه چند بامو کار چه از بدرفتاریلش استاد و حسن که یه خورده آبرون تا کنم سیمان درسته؟ حسن یه خورده میترس ولی بعدم کمچمو بشرده من کار سیال کمچمو بشرده زیاد الاف نبود ده حسن چی خواست اونه بیاره حسن زی و جل و استاد میلاد اومد قنقمن او وردا او رو و استاد گمار نیمون فرمونه حسن مرو بعد نشونش داد درسته با عنوان هزینه سیمانی کمک مالی مثل پول مثل بلوچی نه از این لحاظ هیچ کمچی انجام نرم چون که من باید بدونم اگه چیزی کمکتون کرده یا یه چیزی مثل پیل مثل وسیله مثل ماشین مثل هر چیزی که اگه فردا ادعای مالکیت بکنه چون حق داره من هم باید همه چی رو بدونم در این مورد. نه هیچی اینه چه هیچ کمچی مونه چه فقط این بلوچه من ماشی با مخالی چه و یه چند تا سیمان با مون چه و نه از لحاظ مالی نه هیچ کمچی نه چه ایشونه؟ ها لا تا بیام تا این داخل باش صحبت کنیم چی کلابین گفتم معتاده سیگارم میچشی حالا بیاد باش صحبت کنیم. سگه خیلی سر صدا میکنه سجن دونه چه تو بعد رفتاری موچه دیگه من باید رفتاری سلام سات سلام خسته نباشی. سلام علیکم. آقا شما برادریشونین درسته؟ آره. من از طرف استاد مالک اصلی این زمین که حد مرزشم مشخصه به مساحت 50 متر در 1000 متر و 2 تا ساختمون یه تکمیل یه نیمه کاره. دام سعی تر بگو وقتم زیاد گیره بود. الان جناب عالی حکم جلب کردیه دست نوشته غیر قانونی نوشتیه حرف چی؟ حتی حرف آخرم فیلمش هم موجوده. ما هم دوست نداریم داخلی هوای سرد هم زامینی بابیم هم وقت خیلی بجرم به خاطر جناب عالی. ما یه قانونه داریم باید بنویسی که الان این طرف برم شکایت کنم پیگیری کنم موکل گیرم و هم از طرف استاد معرفی رو بریم در واقع بخیر حساب کنی پشت کارش. الان باید بنویسی که یک هیچ حقی نه به زمین داری نه به ساختمون نه به کندوئل هستن زم. خب جناب عالی جعل صنعت کردیه رقم حکمش جداییه. ما داریم داخل صحبت کنیم. داخل صحبت نه نمیخوام روی داخل من نمیخوام وقتمون بگیری ما اجازه نیم روی داخل ساختمون ایره باز پیدا چی صحبت کن همه چی نبینیس بره بیا رو بنویسیم چه بنویسانسی؟
باید ببینید بنویسی که هیچ حقی نویسم میخوای نداری. چیکار کنی؟ نویسم میخوای چیکار کنی؟ باید نویسم بنویسی، میخوای چیکار باید کنی؟ میخوای بنویسی. چیکار کنی؟ من فیلم تو دارم. فیلم داشته باش. من فیلم این تو که دارم. مدرک حساب نمیشه. مدرکه اتفاقا هم کاغذ داری مدرکه. رو اون کن. روزی کاغذ که داری اومدی رو حد کن. قانونا هم اومدی ازشون بهشون گفتی که با خودکار قرمز نوشتن و باید بیان با آبی بنویسن. اینم یادت باشه که اون روز رفتی از تو وسیله هاشون قلنومه رو برداشتی. اینو پول این یادت زمین رو باشه. دادم. من پول این زمین رو دادم. باید- درست صحبت به کن. کی دادی؟ استاد. به کی استاد زمین رو دادی؟ به من فروخته. مالک اصلی این زمینه. مالک فروخته. تحت هیچ شرایطی تو قولنامه دارم. نمیتونی اینجا من ادعای مالکیت کنی. کدوم قانونته؟ قانونت بده. سکو مرده با درست صحبت بیا کن. که ببین. آدم نه قانونی. استاد چه باش در زیر بدی یا آقا وکیله وکیلم باش. وکیل خودش خوب میدونی که باید الان برگه داشته تحت باشه قانونی. شرایطی که من میگم شرایط باید توش واسه خودت بنویسی و امضا بزنی. من نمیتونم آقای بنویسم. حسین پور من نمیتونم بنویسم. در یه خونه و صورت این زمین در همه یه اینجا صورت. مال آیا منه. وکالت رسمی داری؟ نیستی مال نه. نیستی من فقط الان یه قولنامه دارم که این زمین مال این ساختمون تا اون درخته تا اون گوشه که اونجا اون همش مال منه. نه من قولنامه خرید این زمین رو دارم. قولنامه خرید. بفهمید چی میگم؟ تو که وکیلی ببین از اونجایی که شما برادر این خانم هستین نمیخوام کار بکشه به جای دادگاه و پاسگاه. اوکی. کشیده و کشیده این که که استاده. کشیده از بیورزگی شما بوده. از فکر کرده اتفاقا ارزشو داشتن رفتن دادگاه من پاسگاه. مدرک مدرک دارم. ما من گذاشتم. مدرک دارم. برو مدرک تو رو کار هر کاری اثبات تونستی میکنم انجام بده. بهت. برو هر کاری دوست داشتی بکن. من اینجا خونه خودمه. بیرونه من که نیستی قولنامه شو دارم. من اینجا یه خبر داخل. آقای من قولنامه قانون‌داری خرید به درد می‌کنم. خودت نمیخوره. باید بنویسی و امضا بزنی که هیچ حق امضا نداری. حتی یه دونه برگ از این درخت. من این درخت با این تابش هم مال منه. حتی تو قولنامه هم نوشته این تابش هم مال منه. خاطر قولنامه زلی چردی کجا؟ کی میگه من قولنامه جری کردم؟ من تو زمین هم تو ملک من خیلی هم حال میکنم. حسین بزاری چه چیه؟ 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 درومیو چیه؟ درومیو دستا بکش. این زمین مال خانم هم دست نیست. بکش. خب، در واقع صاحب اصلی استاده. پشت قواله این خانم زش. بابت چه؟ دستا که بکش. جنابالی بیای زرنگ بازی داری؟ نه بله. عزیزم این خبره میتونم. نیست. امروز دست این بکش. نویسی امضای زنی ما فیلم دارم. اون فیلم مدرکه. هر کاری دوست داشتی تحت بکن. هیچ شرایطی هم نیست زیر بار به در بری. باید امضا بزنی، باید شرط داخلی این خانواده کنده بگویه. بکن. اون موقع چی خانم ول کن زار دست زندگی تا. شفت صاحب کن گوش کن دست بکن. گوش کن. اون موقع چی بکش. خانم زار زندگیش فروخت پن آورد به کوهستان به خاطر چی؟ درمان چی؟ حسن. جنابالی کجا بودی؟ دست بکش. جنابالی دست بکش. خب حرفتو ما بزن. داریم درست با هم صحبت میکنیم. حرف نمیخوام بزن. که فقط به خاطر اینکه دایی این آقایی برادر این خانومی حرف بعید هم صحیحه. اون موقع کینا زندگیشون رو فروختن بدبختی کشیدن اومدن تو این بیابون حالا یه آدمم پیدا شده بهشون زمین داده و کمکشون کرده تو باید بیا اینجا خانه خرابشون کنی. آره مدرک دارم فیلم دارم. خودت میدونی که فیلم مدرک حساب نمیشه. بله مدرک تو حسابه. جیبت. اون تو روزی بذار که این تو جیبت. فیلمو گرفتی الان هست اپراتور تحویل من داده من میتونم تو دوباره موش دوندی؟ اصلا اون مدارک رو ببر چی؟ باید بنویسی بنویسم چی؟ بنویس امضا بزن که هیچ حقی به زمین نداری. من این ملک مال منه. من قولنامه خریدی رو دارم. میفهمی چی میگی؟ تو که وکیلی. باش قولنامه دارم. پس قولنامه. یادت باشه یه بار دیگه زنگ نزنیم که- مزاحم من بشی بگو بیا اینجا. اوکی. شما هر چه حسین زودتر خونه رو خالی کن. شما مال تو خالیش خالیش کن. خالیش کن. مال منه. قولنامه مال منه. یه لحظه استاد الان بازداشته به خاطر خانم چی؟ حسین، به خاطر همین. تحت هیچ شرایطی نگران نباشی. من میلاد برادر شماست. نمیخوام مثلا دادگاهی بشه بد بشه گفت رو بگی بتونی با حرف حلش کنی و گرده من هیچ وقت اینجا نمی اومدم که اگه الانم بخوام بمونم با من درگیر میشه. من میرم از طریق دادگاه پرونده رو بررسی میکنم و هیچ نگران نباشین زمینتون بهتون برمیگرده و از این بابت هم خیالتون راحت باشه
و مراقب اصلا هم باشی. من میرم از طریق دادگاه پیگیری میکنم. خیلی ممنون، دست در نکنه. من گفتم آدم زیاد اخلاق خوبی ندارید، حالا نه با از این درگیر با بابت تو خیالتون راحت باشه. من تو حالا مرد داره. قانونی، اگر باید درگیر رو بیام سی خود خیلی سختی بود. یه بار خونه من خراب شد. یه خونه مالی هنوز اثبات نکردی که قانون نداشته این زمین مالی شما، پس حق نداری دست بزنی روی. یادت برو، باشه که قانون قانون ثابت ثابت کردن این زمین مال منه. باید ما ساختمونش مال منه. برو از اینجا برو. تو چی؟ دوست دارم بگی خودم دوست دارم اینجا وای میسم. برو تو اینجا وایسی. هیچی واسه اثبات نداری. خب خانم سنپور من میرم. خب اگه این باز پیدا شد یه جوری باهاش کنار بیای تا از طریق قانون پیگیر باشی. باشه، دست در نکنه. منم میرم ولی دوباره این شماره همراه منم داشته باشین. من میرم ولی دوباره برمیگردم و برخواهم گشت. خواهیم این خدمتتون باشه. دست در نکنه. من فقط به خاطر استاد اومدم اینجا، وگرنه هم میتونستم همونجا پیگیر کاراتون بشم. ممنون، دست در نکنه. حالا ما منتظری هستیم که کار قانونیش انجام بره. این میلاد هم زندگی ما کسر. باشه حالا بنابرای خدا حافظ. نه اصلا خدا حافظ. سلامت. آقای چیره هم دیگه رو باز ببینیم. بله ببینی اما خدمتت میرسم. بیا حسن بده. حسن بده. خب حالا نون ابو حسن نونم ای بچه شما بی ایتری قانون حل کنه نیتری تو با هم موسیقی ای شماره تلفن داد بی و ما بگفتی که دایم ای شماره تلفن دامی من لو از چه رفتی بهیمه در عجباشون در یادم شما هم زیشون داره ولی آه خواهلاتانه ای بچه ایتری مثلا حقمون ورگردنه ای زمینه ای ورگردنه و مو ایتری نیتری حالا منتظر شوسی منیم خاص کنه آقای امپراتورم بای صحبت چیده با امپراتورم حالا آقای پاتران واقعا دست در نکنی چه ما کاری ما کمش موکنی چه یه استاد آزاد کنیم زمین مونه ورگردنی من واقعا دست در نکنی خواهش حالا دنون بونت دام یه خورده نون روزون پسر بخیر آرش از مادانه هم شد بیا به ماشین گذاشتم اون بالا ببرم که ماشین بره واقعا منظره دوست داشتنیه
شد داخل ماشین. آقا بذار دست در نکنه مزاحمت هم شدیم. حالا من از طریق دادگاه پیگیری میکنم، امیدوارم که بتونیم زمین و خونه‌های رفیقم رو برگردونم و همسرش و بچه‌هاشون تنها نباشن و درگیری براشون ایجاد نکنه.